بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خواهران عزیز، امروز همراه شما درباره رمله دختر ابو سفیان مادر مؤمنین صحبت میکنیم. میخواهم شمایان از قصه این زنی که از دوری 4000 کیلومتر همسر پیامبر گشت با خبر باشید. پدر رمله ابو سفیان پسر حرب می باشد و ابو سفیان همگان میدانیم که از دشمنان اشدی پیامبر بود و تنها در سال 8 هجری ایمان می آورد و به خوبی هم ایمان می آورد که پس از این به یکی از مجاهدین تبدیل می شود. اما تا سال 8 هجری یعنی تا فتح مکه همه اش در عداوت و جنگ و خونریزی علیه پیامبر بود و در تمام جنگ ها از جنگ احد و بدر شروع کرده تا خندق و تا دیگر جنگ ها همش علیه پیامبر بود. و مادر رمله صفیه دختر امیه عمه حضرت عثمان می باشد. پس اینجا ببینید که رمله یک زن عادی نیستند. زنی هستند که پدرشان سردار قریش است در آن زمان و این چنین یکی از دشمنان اشدی پیامبر در تقریبا طول حیات پیامبر بود. تقریبا در طول حیات پیامبر بود که همه‌اش 2 سال پیش از وفات پیامبر ایمان آورده است. اکنون اینجا رمله در سال 17 بعثت، یعنی بعد از اینکه پیامبر مبعوث می شوند، رمله همه‌اش 17 ساله بودند و شوهرشان عبیدالله پسر جحش بود، یعنی برادر زینب بنت جحش که همسر دیگر پیامبر است. و عبیدالله مرد عجیبی بود. پیش از اینکه مسلمان شود او زیاد درباره مسیحی می‌خواند و هرگز به بت‌ها سجده نمی‌کرد و می‌دانست که این بت‌ها، این سنگ‌ها هیچ فایده‌ای نمی‌دهند و می‌دانست که تماماً دور از عقل است وقتی یک انسان در نزد سنگ‌ها سجده کند و برای سنگ‌ها قربانی کند. و همین گونه عبیدالله که همیشه از پی پیدا کردن دین حقیقت بود و یگان بت و یگان سنگ ها سجده نمی کرد و وقتی می شنود که پیامبر مبعوث گشتند و محمد صلی الله علیه و سلم از رساله آسمانی، از دین آسمانی صحبت می کنند، عبیدالله ایمان می آورد. و رمله نیز که یک زن عاقله بودند و خیلی در مسئله خرد بالا داشتن، همراه شوهرشان عبیدالله ایمان می آورند. ولی میدونیم که چقدر اذیت مشرکین و این چنین خودی پدر رمله ابو سفیان بالای مسلمان ها زیاد می شود و رمله مجبور می شوند همراه شوهرشان عبیدالله و حبشه هجرت کنند. و حبشه امروز ما اثیوپیا میگیم یا اثیوپیا میگن با زبان عربی. همین طور به حبشه هجرت میکنند و در حبشه صاحب دخترچه میشوند که نامش حبیبه است. از این جهت رمله رو زیاد با ام حبیبه، مادر حبیبه در کتاب‌های سیره یاد میکنند و با نام خودشان کمتر ذکرشان میآید. وقتی رمله به حبشه میروند که حبشه تماما دولتی مسیحی بود، شوهرشان عبیدالله زیاد به کلیسا می رود و درباره دین مسیحیت در آنجا زیاد جستجو می کند و یک روز آمده می گوید رمله من فهمیدم که مسیحیت دین حقتر از دین اسلام است و من مسیحی گشتم. و سبحان الله، یک مردی که مسلمان بود اینقدر اذیت کشید و از مکه هجرت کرد، در حبشه می رود و مسیحی می شود، یعنی مرتد می شود. البته که رمله که یک زنی با ایمان بودن میگویند دیگر من با تو زندگی نمی کنم و از شوهرشان جدا می شوند. ولی دیر نگذشته عبیدالله زیاد به عرق نوشی شروع می کند و بدبختی بالای بدبختی به سرش می آید و وفات می کند، آن هم در دین مسیحیت. و در اکثر کتاب های سیره این چنین در تاریخ طبری هم این آمده است که خودی عبیدالله در آنجا مرتد شد و بر اثر زیاد مینوشی وفات کرد. با همین رمله بیچاره، آنی که با شوهر مسلمانی خود هجرت کرده بودند، تک و تنها میمانند. اگر به مکه آیند، در مکه ایشان رو که انتظار است؟ ابو سفیانی که هنوز مسلمان نیست، برعکس روز از روز عداوت او بالای مسلمان ها زیاد است. به مدینه آیند چی؟ به مدینه که هست کسی نیست که دست رمله را بگیرد. همین طور در کنج تنهایی و این چنین در هجران شوهری که مسیحی شد و رفت و پدری که هنوز اسلام نآورده است، در حبشه و تنهایی همراه دخترچه خردکک خود حبیبه زندگی میکنند. اما دیر نگذشته
خبری مرگ عبیدالله و تنها ماندن این زن شجاع به گوش پیامبر می رسد و پیامبر خبر می آید که رمله دختر سفیان، زنی که با آن همه مشقت از دست پدر گریزان شد، در آنجا شوهر خود را از دست داد و الان خیلی تنهاست. پیامبر که رحمتا للعالمین هستند و همیشه قلب‌های شکسته انسان‌های علل خصوص در دین زیاد قدم نهاده را می گرفتند، زود خواستگار می فرستند. امر پسری امیه را روان می کنند به سوی حبشه و می گویند بیرو و از نجاشی بخواه یا به نجاشی برسان که محمد صلی الله علیه و سلم می خواهد که تو عقد زواج محمد رو به گردن گیری، یعنی تو وکیل پیامبر باشی و رمله رو به نکاح پیامبر داخل کنی. و همین گونه نکاح هم هست عزیزان، نکاحی که از طریقه وکالت می شود. داماد به جای خودش یک نفر رو وکیل می گیرد که فلانی رو به نکاح من درآر و آن وکیلش این امر رو انجام می دهد و سپس عروس و داماد با هم یک جای می شوند. همین گونه خودی نجاشی گویا که وکیل پیامبر می شود از نام پیامبر در حبشه و این فرستاده پیامبر صلی الله علیه و سلم امر به حبشه می آیند و می گویند نجاشی پیامبر به من گفتند که شما این نکاح را به وکالت خود بگیرید و رمله را به نکاح پیامبر داخل کنید. و نجاشی کنیز خود که ابرهه نام داشت و ابرهه می شود نامی هم مرد باشد هم زن باشد، یعنی زنی که یا جوان دختری که ابرهه نام داشت می گوید برو و به ام حبیبه یا به رمله برسان که من از نزد شاه به نزد تو آمدم. و شاه نجاشی میگوید که تو همسر پیامبر میشوی و پیامبر به تو خواستگار فرستاد، تو یکی از خویشاوندان خود را برای خود وکیل قرار بده تا اینکه نکاح شما خوانده شود و تو همسر پیامبر شوی. وقتی رمله در خانه بودن و آن هم در کنج تنهایی و هجران، وقتی ابرهه آمده میگوید که تو را بشارت به خیر میدهم، رسول خدا برای تو خواستگار است و این شاه حبشه وکیل تو در نکاح هست یا وکیل پیامبر در نکاح هست. رمله از خوشحالی گریه کنان تمام جواهرات خود را به ابرهه میدهند، چه گوشواره باشد، چه انگشتر باشد، چه دستبان باشد. میگویند بشرک الله بخیر، پروردگار تو را بشارت به خیر بدهد که در این روزهایی که من اینقدر در مشقت هستم و در تنهایی و هجران، تو آمدی این خبری خوش را به من دهی. چی خبر بهتر از خوشحال کننده تر است از خبری که کسی به تو خواستگار شود، خواستگار تو پادشاه باشد و آن هم خواستگار از طرف رسول الله صلی الله علیه و سلم که همه مسلمان ها میخواهند جانشان برای پیامبرشان فدا باشد. همین گونه خیلی خوشحال میشوند و نکاح رمله را در قصر نجاشی خود نجاشی به عهده میگیرد و خطبه نکاح را میخواند که من از طرف محمد صلی الله علیه و سلم وکیل تعیین شدم تا که رمله را به نکاح محمد درآورم. و تمام مسلمان هایی که در حبشه بودند در این توی اشتراک میکنند. بعد از خوانده شدن خطبه نکاح، نجاشی میگوید شمایان از اینجا نجنبید، حتما اول باید خوراک بخورید، یعنی ضیافت توی رو هم در همین قصر میخورید و حتی در بین مهمان ها تنگه های طلا می چوشند که این روز روز توی است، روز خرسنده است، روز ازدواج محمد و رمله می باشد. بعد از اینکه توی تمام می شود، نجاشی مقدار مهر رمله را 400 دینار یا حدود نیم کیلو طلا را تصور کنید، به دلار اگر حساب کنیم شاید 45,000 دلار یا از آن زیادتر شود، و دستی رمله میفرستد و میگوید این مهر تو است، این مهر را من اعلان کردم، من میخوام با همین مهر تو را همسری پیامبر کنم و این مهر به دست رمله میرسد. ببینید که این وعده پیامبر وعده الله است، واصبر فان الله لا یضیع اجر المحسنین، تو صبر کن، پروردگار هرگز جزای صالحان را ضایع نمی کند، آنهایی که نکوکار هستند خواه و ناخواه پاداش خود را خواهند گرفت. همین گونه رمله که دیروز یک بیوه‌زن تنها، آنی که شوهرش پرتافت و رفت، آن هم وفات کرد، پدرش هنوز مسلمان نیست، در کنج خانه با دخترچه خردکک بود، و ام المؤمنین
سزاوار می شود و آن هم با بالاترین مهر که یگان همسر پیامبر این گونه مهر زیاد نداشتند. اگر همسران دیگر پیامبر حدود 1 کیلو و 400 گرم نقره داشته باشند، این همسر پیامبر حدود نیم کیلو طلای خالص مهر می گیرند. و در اینجا در ابن عساکر آمده است که رمله می گویند بعد از اینکه من به امهات المؤمنین شرفیاب شدم و همسر پیامبر شدم و به دست من دیگر مهر زیاد آمد، آن هم مقدار نیم کیلو طلا، به نزدم ابرهه آمد. ابرهه آمد و گفت رمله شاه به تو عطر خوشبویی فرستاد، یعنی هدیه دیگر عطر خوشبویی های زیاد فرستاد. و رمله میگویند چقدر انسانی هستی که همیشه با خبر خوش می آیی. من میخوام از طلاهایی که مهر من است به تو هدیه بدهم. ابرهه میگوید ام المؤمنین رمله، من هیچ هدیه از تو نمیخواهم، برعکس آن نقره و جواهراتی که به من پیشتر داده بودی میخوام به تو برگردانم، برای اون که به من خیلی زیاد نجاشی یا پادشاه هدیه میدهد و نمیخواهم من از تو هم از او هدیه گیرم. ولی من از تو درخواست دیگری دارم، خیلی میخواهم آن درخواست مرا اجرا کنی. رمله میگویند چی درخواست داری؟ که درخواست تو نور چشم است، به من بگو. ابرهه میگوید وقتی به نزد رسول الله رفتی از من به او سلام رسان و بگو که من به او ایمان آوردم، من مسلمانم و خیلی دوستش می‌دارم. ام حبیبه میگویند وقتی با آن همه هدایا من از حبشه برگشتم و پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتم که پیامبر الله، این امانت ابرهه هست که ابرهه به شما سلام رسانید و گفت به شما ایمان دارد. پیامبر میگویند و علیه السلام و رحمت الله و برکاته، و او هم سلام باد و این چنین رحمت و برکت پروردگار بود. یعنی ببینید که این ابرهه یک جاریه هست، کنیز است، در آن زمان خادمه هست. میگوید به من طلا لازم نیست، به من چیزی لازم نیست، فقط میخواهم ایمانی مرا، سلام مرا، محبت مرا به پیامبر برسانی که من از این دوری ها نمیتوانم در نزد او باشم. پس از این تقریبا پس از 1 ساله که پیامبر با رمله ازدواج میکنن، اما دور هستند، یکی در عربستان سعودی، یکی در حبشه یا افیوپیا که بین این دو کشور حدود 4000 کیلومتر می باشد. پس از 1 سال ام حبیبه همراه دیگر مسلمان ها به مدینه می آیند و پیامبر البته برای ام حبیبه خانه را آماده می کنند و وقتی از دور می بینند که قافله مسلمان ها آمده ایستاده است، به بلال می گویند برو و از شتر ام حبیبه بگیر و او را نزد خانه‌ای که برایش ما جدا کردیم بیاور. بگذار مردم بدانند که در این شتر همسر پیامبر است، ام حبیبه است. و بلال رفته، یعنی زودتر می روند و شتری که در آن ام حبیبه سوار بودند از ارغمچینش می گیرند و به نزد خانه اش می آورند. همین گونه وقتی که به نزد خانه می رسند، ام حبیبه می گویند اجازت بدهید هنوز پیامبر نآمده، من این خانه را آماده کنم و خانه را خیلی تازه و آراسته میکنن و اون همه عطر و خوشبویی هایی که از حبشه آورده بودن به خانه میچوشند و خانه خیلی بوی خوش میکنند. سپس میگویند الان میخوام پیامبر به خانه وارد شوند. پیامبر وقتی به خانه داخل میشوند که همه جا خوشبویی هست و تماما یک منظر دیگر دارند، میگویند والله، یعنی انا اینها قریشی ها هستند. ام حبیبه یک زنی عادی نیست، یک زنی بادیانشین نیست، این زنی شهری هست، این زنی قریشی است. این گونه پذیرایی میکند و این گونه مدنیت دارد. همین گونه ام حبیبه همراه پیامبر زندگی داشتند، زندگی خیلی خیلی با برکت، زندگی که همیشه داخلش پر از ایمان بود و پر از محبت و صمیمیت بود، پر از خاطره های تلخ دیگری هم بود که از همسر اولشان که او هم مرتد رفت داشتند. ولی بار ابو سفیان که هنوز مسلمان نشده بود، تقریبا سالهای 7 هجری به مدینه می آید. او وقتی می بیند که یکی از قراردادهای صلح حدیبیه را مشرکین شکستند و از آن می ترسد که پیامبر حمله کنند، او زود برای پیشگیری می آید و جای می آمدگیش خانه دخترش هست و خانه ام حبیبه می آید. در آن وقت ابو سفیان هنوز اسلام نآورده بود. به خانه ام حبیبه می آید و به جایی که برای نشستن آماده هست به آنجا رفته نشستنی می شود. ام حبیبه می گویند اجازه نمیدی هم به آنجا بنشینی. ابو سفیان میگه دخترم، آیا همین جای نشست رو به گفت خودمان یک کرپچه رو از من بالاتر میدانی؟
حبیبه میگوید اونجا جای پیامبر است، تو یک مشرک هستی، مشرکی نجسی که هنوز سنگ میپرستی. اینجا باشد جای رسول الله هست، آنه که پیامبر است که تو قبولش نداری، اجازه نمیدی هم به آنجا بشنی. پس از این ابو سفیان میگوید خیلی از دست من رنج کشیدی که اینقدر با من دشمنی داری یا بدبینی داری. با اون که رمله اینقدر از دست این پدر رنج کشیده بود، به خاطر همین پدر هجرت کرده بود، تنها مانده بود، شوهرش در حبشه وفات کرده بود. رمله نمیگوید که آره از دستت خیلی اذیت شدم، بلکه میگوید نه، من اذیت نشدم، من ایمان آوردم، من انشاءالله که نجات یافتم، من ام المؤمنین گشتم. اما تو چی؟ تو رئیس قومی هستی که آنها مشرک هستند، تو بت میپرستی، سنگ میپرستی، سنگی که عقل ندارد، زبان ندارد. این تو هستی که اذیت میشوی. من اما اذیت نیستم، اذیت هم نشدم، من برد کردم، من ایمان آوردم. تو هم ایمان بیاور تا که تو هم نجات شوی. وقتی این رو میگوید ابو سفیان اکنون تو هم مرا دعوت میکنی، فقط همین مانده بود که من هم به محمد ایمان بیاورم، گویان قهر کرده از خانه میرود. اما ببینید که یک زن نمی نالد از اینکه چقدر اذیت شده بود، نمیگوید تو به من این کردی و اون کردی تنها گذاشتی، نه، فقط میگوید ایمان بیاور پدر، ایمان بیاور تا تو هم نجات یابی. ولی ایمان نصیب ابو سفیان می شود کمی دیرتر ابو سفیان هم ایمان می آورد. همین گونه پس از وفات پیامبر هم ام حبیبه تا خلافت برادرشان معاویه زندگی می کنند و در خلافت برادرشان وفات می کنند. و با همین به پایان قصه ام حبیبه می رسیم. زنی که باید برای هر یک خواهری که رنج می کشد زنی که برای هر یک خواهری که در راه اسلام رنج می کشد یک ضرب المثلی هست که شما صبر کنید، از راهتان بر نگردید، قوی باشید و یقین بدانید الله اجر شما را ضایع نمی کند. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.